چی؟ گو رایت چیت آت الو خوبی؟ خسته نمیباشی؟ یعنی چه خواهم برم؟ یعنی چه؟ بی باش کن تا سنسی بتونه حلش کنه ازگو باش کن؟ باش منتظر کن خدا سنسی؟ خسته سریعشون کن تا انجام بدید مدیه نوروزی نونو چی کرده؟ خیلی جو خانوادش کرده جو خانواده خواب کشون و خواهراتون رو خود نه نونو زنده دنیا باش به خانواده مدیه کوره نیست؟ ها؟ کوره نیست سکن نگیر آروم بو تو آروم بو یه دقیقه به تو گم چه بیو داخل باشگاه فرد دارم خب گم برن خب فرار ریدم تو بیو داخل باشگاه دستید بگو تو با ما اعتماد داری یا نه؟ خب اگه اعتماد داری بیو داخل باشگاه تا خم سید بگم چه اتفاقی بست بیو ها پولی حالا اخه با ماشین بیامدینت؟ مطمئنی گم بیامدینت؟ خب باش کار نوری خدا سوگن بیو بودو مو ارم بدیم مدیه فقط دیگه این کن که مطمئن نفهم خب؟ تا بیام باشه؟ حواست به باشگاه بود سوگن بیو برن موزیام خب؟ باشه چی؟ مواد مدیه با تو صحبت نکه بنا مشکلش شنه؟ فقط نور پیجروه چه اتفاقی و مسمه نگو مسمه آجیش بی مسمه یکم اخلاقش تنده ترسیام حرفش بزنه آخره برم بیرم من یعنی چه کاری که واقعا با خانواده چه کاری که باعثی و با خانواده بخوایم حرفی بش بزنه حالا تا برم فیلم با هم خیلی دوستی مدیه دوری نمیتونه خواب چشمان یه خطایی چی بکنه که غیر قابل بخشش گوشی؟ مطمئنی؟ اشته خودم نهار تو؟ بگو رو افایی پارک هم بزن تو واسه رو ها چه گیروی؟ چه اتفاقی واسه کی گیروی؟ مادیه الان تو می‌بینی این پارک چی کنی؟ می‌دونیش ایش برای کورونه؟ ایره چی کنی؟ ها؟ بگو یه چی بگو یه برام ماشین میشینی؟ چته؟ و ما بگو چته مادیه؟ بین مخو کسی غریبه نیست و مربی تا مادیه و من نخه بگی الان مثلا حق فرار کنی برای کورون شو کورونه داری بخواست و یه فکر کردی وقتی شو بی 1000 تا آدم بزنه سرا آیا جایی نداری؟ و ما بگو چه اتفاقی واسه شما بتونم اصلا تنش کنم
تانگه میشتم بعد فدای سرت که پنل تلیشتایی بعد رفیقم روانت بابام گویا که مردی دوست پسر داره به خاطر همین ایره باشه گشته به خاطر همین تانگه چه بیشتم یعنی واقعا این موضوع کچلو و اونتون فرار کنی؟ نه بابام خیلی عصبانی بود عصبانی ها بیا بو تیتری ثابت کنی بش ثابت کنیم که همچین چیزی نیست اگر ما بدونم مثل مطمئن بام اگر این موضوعی نیست به راستگی اصلا فرار که اصلا راست هم با فرار کنی بمونه تو من بابام خیلی عصبی بود اشکال ناره ما سیشه و دهید مسمه نگویی ما با هفته بگو مسمه نیچی هم میگو نه ما خون باشون صحبت کنم بیم من نیگی دروغ گوین من نیگه الان به هر دلیل افسرده بی به هر دلیل مشکل داشتی نترسی او امتحان دلیل نیست که خونه تو فرار کنی دلیل نیست که آرامشی که داریم و خونه رو ول کنیم برای مثلا به جامعه که هیچ کنه نیشناسی خب؟ مخوام ست ثابتش کنم او دوار کیه؟ هم شمارشه بدم همینشه بدم او دوار باز ثابت کنه که تو با یکی هستی یا نه؟ وقتی نتره ثابت کنه بفهمیم که درایگو درسته یا نه؟ حالا سوگن دستی بگی برم تابرم باشگاه ولی که با مسئله ثابت کنم اصلا هیچ وقت سر موضوع چیزی نخواه که دلیل تو خلاص چطور یه اتفاق واسه بود ورق الکی میای کار کنه حتما یه خصومتی یه چیزی باد داشته ها چوبی ما همیشه شاگرد بیام با اودوار بعد همیشه با هم رقابتی کردیم بعد یه روز که امتحان ریاضی داشتیم و ما امتحان زبان داریم من خیلی زبان خوندم بعد رای مدرسه بیام که بعد ما اصلا نخونده بیام به خاطر همیام امتحان رو بعد داده بیام بعد دلش رات بابام خود شیرینی که مده نیام مدرسه که همیشه خوش شاگرده و فدای سر اصلا همچین چیزی نه مطمئنم بابات اینقدر عاقل هستن که اصلا بابات حرفی هم وزه نه مطمئنم حرفی وزه با خود الکی او دوار یه حرفی وزه و گوش باد و در رفت اصلا اینطوری نگاه الان ما اینا با بابات صحبت کنیم میگیم چه بچه نه الان با آجیل با باشگاه صحبت کنیم که مثلا متوجه او این حرف نیستن بچه‌م تو باب رای به مدیر مدرسه‌تون بگوی اشتباه و بی خودم شاگرد اول باید مدیر مدرسه‌تون یکم ارفاقت بکردک نباید این نمره نبداید یا مثلا وش بگوی شما الان امتحان زبان و ما بگیریم این مثلا چطوری یا فرجه ده بدیم ریاضی حالا اشکال ناره با هیچ چیز می این دنیا نیست که نه بابو حلش همه چی نیو بو حل که خیالت راحت مهدیه اشکال تا پاک کن خود اولندش میخوام بچه باشگاه بفهمه دومندش اولی ریستر تمرین تا انجام میدی بعدش آخر سر خواب با مسئله باشه؟ بیان انجام بدید برید انجام بدید سوارش کردیم ولی آخر کلاس کارت دارم حتما واسه فردم آماده ای؟ گو! کامل بگیرید برای زدن حتما بکن آفرین
درگیر نبود مکان و تو با موضوع نه افتضاح ترین کاتان کاسی اصلا فکرت درگیر هیچی نکن چیز اگر موضوع خیلی مهمی بی کلاس تعطیلی کن موضوع مهمی نیست درست کی بیاد مبارزه؟ زهرا بیاد مبارزه با کی؟ نیایش کلاه حجاب معصومه رو بگیر بیا دستی شوپا هم بپوش بیا باری کلا دستت نه راشو با دست دفاع که بده تکی که نیایزه خواهد آقا حالم خوب آقا سنجی نیایش یه دقیقه همون راشو من دفاع نکردی راحت ترسی با پا پاس امتیاز داره درسته؟ زهرا حواست بود باید کامل بشکن سوزوکی حجمه یه پای شکم خوشگلی بوگری قشنگ آفرین دستش باز خورد میخوام یه یوگوگری خوشگل هم بزنی اول یه چویی رو یه بده یه چوی نواز بابا نیایش آو چی؟ آقا حالم خوب سوزوکی حجمه دستاش داره همش ببین دست یک امتیاز داره و زمانی که میتونی از پاد استفاده کنی باید از پاد استفاده کنی دستانش امتیاز داره آقا حالم خوب سوزوکی حجمه Suzuki, hajime. بیا مدی کاری کردی چه سنسی به دنبال تو ها همیشه تخطی و یه سری دیلو باش کن سنسی به دنبال کاری کردی؟
اگه بفهمم این سری کارت نارم که اولا بگو خب اگه بفهمم درو کرده و سختی دنیا اگه چیه سمیلا بگو که نرم استنسی مخورس چی کردی؟ خوبی؟ هیچ بازی میشی کنی ها؟ هیچ بازی استنسی بخوام بینم چه بود؟ داستان به یه قراره که مدیه یکی امتحان نشه بسته بسه ایگو همون شاگردی که همون رفیقش که با هم یه رقابت داشتن اومه اشتباهی امتحان ریاضی یه زبان خون امتحان ریاضی نداد سپریه بر ولی اومه رایک یه پیامی سی بابات داد رومه که ملیه دوستی سر داره به خاطر همیون یه بعد به خودم ترسی به که ایشان یا باباش چی گون پش خواستی همین خاصی فرار کنه نه خب به نظر خود دی دوست استنسی خواستی چه نبابوه و مگو بگوه از اما اول اول دوی رفتم چه بگوه نتاستید بگم مدیه منه یه شرایطیه که فکر کرده باباش خب این موضوعه که بفهمه اذیتش کنه خب سی هم یاده نونست فکر نکه همیچینا اجلانه گو کیف بواندمو بجام برن در صورت که نه تو حتی اگر بدترین کارم بکنی اولین کسی که با خبر داره بود مامانته باباته بعد آجته این 3 نفر من زندگی محرم اسرارته حتی ما هم که مربیتون باز هم یه پا غریبه تران خب اول خانواده دلسوز آدمه تا یکی دیگه وقتی هم ایدونی مقصر نیستی مطمئن بود آدمی که مقصر نبود هیچ وقت نه کسی حرفش زنه نه اتفاق خاصی شه واسه قشنگ تر ثابتش کنه اگه از اما اول که اتفاق واسه خوش بویم بگو یک مقصرم بیای کارش ناشنه ولی الان مثلا خوش ای تو واش فراری کنه به این جریان نه یکم ترسی حالا قراره ما صبح برم که مدیر مدرسه شون اینه پیگیری کنم خب هم به بابات بگو که همچین اتفاق واسه که خدایی نکرده و مدیه هیچی نگو چون خود خودی مدیه دور دیشی نیست که ما بگم ها دور بدی و از این حرفه اوکی؟ سنه و هر سنی که رسی و خواست دوست پسر جوری مقاومتی کن خب نیاز نیست همین زیر تلاش کنی شوخی کنم خسته نبود اما اول باز با خون دیگه یاد دور نیست آنها یه چایی درست کنم سی تو دست در نکنه دست شما در نکنه باشه خسته بود
در الان کار تا کتاب راست موز الان مزن تکنی پیدا کارت میکنی ماشاءالله و زهر ما که من دوباره من رخت ندیام این کار جاره ببین بارا مرسی چه چه مرسی چه دو مثل کار بیام عمرم من با بالای سی بی خود چیو میگم کافوی کرد باش میگم سوسی با همیشه به تو ساده پس الان کافوی کردی سته فاطمه اصلا نشبه بده سی چه گفت بده حرف حسابه سیام کارش کردی بده سه چه اومد تو کردی ها نون دوباره رئیس بده، و درو خود درو بده، فاطمه بده. باید بده می باغ نوست تو خواهی زنان خورتی کنم 10 دفعه دیگه گفت عده چیه بول زمینه خودم نم گم بیا برای گم باغ نوست فاطمه که اصلا نشبه بیا برای فاطمه سی خوش گه تش بی سیام کارش کردی سی چش بی سه چه همون آه که فرسته و میره تازهش بعد وقت بتشه بینش کنو تیگی چه دقیقه حرف مفتی زنی همیان به تخمه بکشم یا خوش تیگوی یا چی؟ همون که طلب کاره دی یا مامورو با جفت میشتن یا طلب کاره دی که با یه سال پیل منیه یه سال دوبارشون هست که اینا فروریه پیل منیه ایوه گرفته اعلام زندان اعلام زندانه همه چی نم دو البته که این خبر ناره ولی بید بدونم تو خبر دوری قطعا یه آن با در نخیلی الان هایی بزدم بری در بده فاطمه یه زنگ زنه چلانتری بری هدایا فاطمه چند دقیقه ها یا دیگه زنگ چلانتری بده دیگه طرفای نیو بده کنو تیگی چی گم؟ بده برای گم همه چه کاره هم؟ همه مقصر هم؟ چی مقصره؟ همه چی دونه زن؟ بیکاری تسنی این مردم همه بیکاره و همه بیکاره؟ فرار نکرده دست مردم تا بیاین این درد سر باز کنه یا پیر قرض نکه یا تایی قرض که پیر مردم نبه مسخره بوزی هرچنه هر چی روز یه درد سایی درستی کنی تو بده تو بکنی که بره کنی بیا برای چی سای کنی چی خواهی بیا بده باز درباره شروع کرد باید درد سر درست کنی بده سانتی رشک برای زنمش رشک برای زنمش بده سری بده ایتان نرم بده این آشغال تو نایت سیکنه همهش درد سر درست سیکنه نه بگه چی خیرو خونه چون ناره برای آره بدبخت نه اصلا باش بیگوز اصلا به پابین هم نمید ماشان ها یه چقدر اذیت کیمانه کارش کنه
نظام فرانتری نمونه بردشی یه دفتره قرارتر میچی خوش شد. بشون